مواد لازم: ران کامل مرغ 3 عدد، 3 عدد پیاز کوچک خلالی به ازای هر یک نفر 1 پیاز کوچک، 3 حبه سیر خلالی به ازای هر یک نفر 1 حبه، پودر فلفل سیاه 1 قاشق چایخوری، پودر زردچوبه 2 قاشق چایخوری. پیازامون رو داخل روغن میریزیم و کاملا سرخ میکنیم تا کاملا طلایی بشه. دوستان مقداری که پیازامون عسلی شدن، سیر خلالیش رو در اضافه میکنیم و مقداری تفت میدیم تا رنگ سیرا هم مقداری تغییر بکنه. دوستان در این مرحله مرغا رو روی پیازامون میچینیم. پیازا رو یک دست کنید و مرغا رو روی پیازا بچینید. شعله رو کاملا کم بکنید. نمک بزنید به میزان لازم. پودر فلفل سیاه، پودر زردچوبه. دوستان دو تا نکته هستش که باید شما تو پخت این غذا توجه کنید. یکی این که روغن رو برای سرخ کردن پیازها یه مقدار بیشتر از حد معمول بریزین و اینکه رنگ غذامون فقط با زردچوبه خواهد بود و زردچوبه رو یه مقدار بیشتر از حد معمول بریزید. کاملا شعله رو کم بکنید. در قابلمه رو بذارید و اجازه بدید برای 10 دقیقه پخته بشه. بعد از 10 دقیقه دوستان حدود 2 پیمونه آب داخل قابلمه یا تابه بریزید. مرغا رو برگردونید. با حرارت کم اجازه بدید مرغا ریز ریز بجوشه و بپزه تا کاملا به روغن بیفته و آبش کشیده بشه. در خلال پخت مرغ ها وقتی که آب به نیمه رسید مرغا رو برگردونید و اجازه بدید بپزه و آبش کشیده بشه تا مرغا به روغن بیفته. اگر میخواین میتونید بذارید مرغتون بیشترم آبش رو بکشه. من دوست داشتم یک مقدار از سسش باقی بمونه و الان مرغمون آماده سرو هستش. دوستان این مرغ رو به همراه سیب زمینی سرخ کرده و برنج زعفرانی میتونید سرو بکنید.